سلام، علی نادری هستم. خوش آمدید به قسمت سوم معرفی فیلم سریال ایران و جهان. حذف قیب و تگزاس 3 توسط زودپز و شرکا هفته‌ای که گذشت بعد از اکران فیلم زودپز تونست 37 میلیارد تومان تا به اینجا بفروشه و رتبه بندی دوم فیلم تگزاس 3 در هفته‌ای که گذشت با فروش 1 میلیارد و 100 و فروش فیلم قیف با 800 میلیون تومان به پایان رسید. باز هم پای قهوه در میان است. خبرها از این حکایت می‌دهد که کار جدید مهران مدیری با نام پدر قهوه که میگن سریال پربازیگری هم هست استارت خورده. آرامه اعتمادی جزء داور یک جشنواره بین‌المللی شد. فیلم لوکاس که هر ساله در کشور آلمان برگزار میشه، خانم اعتمادی و جزء داور خود قرار دادن. اظهارات جدید وکیل پرونده داریوش مهرجویی و همسرش وحیده محمدی فرکی ابهامات جدیدی روی پرونده اعمال کرده، از جمله پاک شدن تلگرام، پاک شدن واتساپ و گفته میشه که اون 4 قاتلی که گرفتنشون یک نفر پنجمی هم وجود داشته که اون 4 نفر از این یک نفر دستور میگرفتن و دستورات رو انجام دادن، از جمله هیچی هم از خونشون ندزدیدن، نه تبلتی بردن، نه طلایی بردن، نه کامپیوتری بردن، نه اطلاعاتی بردن. حالا پرونده هنوز هم که هنوزه فعلا ابهامات خاص خودشو داره. فیلم یادگار جنوب با بازی الناز شاکردوست، سحر دولتشاهی، وحید رهبانی، پژمان جمشیدی و صابر ابر در فیلمو منتشر شد. میبینم چشاتو مادرزادیه، گرگزاده ای بس چی بسازم من از تو؟ عشق اونا اکینه تو قوی‌تره. از مهربونی من سوء استفاده نکن. من اگه لازم باشه از رو خودم هم رد بشم. من میترسم. من به غیر از دست دادن تو از هیچ چیزی نمیترسم. اشتباه کنی ناترس. برو جلو، برگرد محکم بکوب به دیوارم. خیلی وقت بود کسی نگران نبود من زیر بارون خیس میشم. واسه چه این همه لباس زنونه داری؟ عروس که میاد تو خونه باید لباس نو بپوشه. کلا عجیب و غریب. یه بار دیگه بذار یه کاری کنم حالم شدرش بیاد. دکمت هم باز کن. یه بار دیگه. انا خانوم تصمیم گرفته پیش من بمونه. امشب شب ما بر رو میز ما برم. اولین تریلر فیلم ترسناک مانکی با بازی تئو جیمز وقتی که 2 برادر بیل و هر اسباب بازی قدیمی پدرشون که زیر شیروانی قرار داشت رو پیدا میکنن. این اسباب بازی میمونه که بعد از پیدا کردنش قتلای فجیع اتفاق میفته که این 2 برادر تصمیم میگیرن که این اسباب بازی رو دور کنن و اتفاقات و ماجراهای جدید دیگه رخ میده. تاریخ اکرانش 3 اسفند 1403 21 فوریه 2025 میباشد. For the longest time, there was nothing. But then it appeared. A beast not from this earth, smiting the ones who deserved it, the ones who didn't. And everyone in between. Whoever controls it controls life and death. And those deaths are really fucked up. Holy sh! Everybody dies. And that's life. It's a goddamn mess in there. Have you been up there? It's like that restaurant. Spaghetti City. Everything okay up there? Yeah, everything's fine. Come on, baby, let's have some fun. سریال ریچر برای فصل 4 تمدید شد. پخش فصل 3 برای سال 2025 برنامه‌ریزی شد.
امانوئل مکرون رئیس جمهور فرانسه معتقده که سریال امیلی در پاریس تأثیر مثبتی بر چهره این کشور گذاشته. ددلاین جزئیات بیشتر در مورد فیلم کریستوفر نولان رو کرد. فیلم در 2026 اکران خواهد شد و توزیع کنندش هم یونیورسال پیکچر خواهد بود. تریلر جدید فیلم موانا 2 منتشر شد. You were gone forever. It was 3 days. But I found this. It's an ancient island, cursed by a power-hungry god. Setting foot on its sands would break the curse, bring our people together again. I know what I have to do. What if you don't come back? The ocean connects us. There is nowhere I could go that I won't be with you. So you can take a piece from home. I'm gonna need a crew. Sweet! A farmer on the sea! Yes! I'm going with Moana! What's up, girly? Maui? Can I get a chee-hoo? What lies beyond? We'll face crazy monsters, angry gods, and Kaka. Giant hawk! So serious. Racing toward the eye. A human could never break my curse. Now I kind of miss the lava monster. Let's do this! If you try to reconnect the people, you will be destroyed. This is bigger than the ancestors. Bigger than us. The entire ocean is counting on us. Be ready to switch it up. This is serious. Is something distracting you?